به نام خدا از قرض هستم با یک فیلم آموزشی جذاب و ناب و متفاوت در خدمت شما عزیزان ناب خودم هستم. انشالله هر جا که هستین تنتون سالم و دلتون شاد باشه. بابت این تأخیر چند روزم عذرخواهی میکنم، اما با یک ویدیو کاملا متفاوت اومدم خدمتتون که انشالله بتونیم از یک زاویه دیگه ای انشالله مارکت رو نگاه کنیم، از یک زاویه مناسب و بتونیم تحلیل های مناسبی داشته باشیم که در نهایت منجر میشه به ورودهای مناسب انشالله به امید خدا. خب من دوستانی که تازه به جمع کانال ما اضافه شدن و باعث افتخار بنده است که در خدمت شما عزیزان باشم، حتما از قسمت پلیلیست کانال تشریف ببرید و ویدیوهای مربوط به 6 قسمت ابتدایی استراتژی کندل به کندل رو مشاهده کنید که الان لینکش هم اینجا برای شما عزیزان من قرار میدم. خب بریم سراغ طلا در تایم فریم 30 دقیقه، همین جایی که الان هستیم. ببین دوستان، یک مقدار من یک نکته خدمتتون عرض کنم. اینقدر زیاد قرار نیست ما بیایم ترید داشته باشیم. من خودم به شخصه همیشه گفتم به دوستان، گفتم به شما عزیزانم میگم، شاید در ویدیو هم اشاره کرده باشم، در کل شاید من هفته 4 تا نه حتی 5 تا پوزیشن نگیرم تو مارکت، چون باید نشونه های خوبی ازش ببینم. حتی با همین استراتژی کندل به کندل خیلی قرار نیست ما ترید داشته باشیم در روز. این که میایین در روز 10-12 تا پوزیشن باز میکنید، این واقعا یک کار خیلی خیلی سختیه و کار جالبی نیست، اصلا توش منطقی وجود نداره و این بازار دقیقاً خیلی تاثیر مستقیمی میذاره با روانشناسی شما عزیزان، با روحیات شما، و ممکنه شما خیلی جاها اون جایی که باید ورود کنید ورود انجام نمیدید و خدای نکرده دچار ضررهای خیلی زیادی میشید. ببینید من از یک منظر تایم فریم آوردم بالاتر که تعداد پوزیشن های شما رو کاهش بدم. در این فیلم از این زاویه فقط میخوام بهش نگاه کنیم، یک زاویه کاملا ساده و کاربردی، اصلا هم نمیخوام سختش کنم. بعد با کندل به کندل ادغامش کنیم که دیگه نور علی نور میشه. بریم روی چارت. اینجا نگاه کنید دوستان عزیزان، من اینجا یک لگ پرقدرتی دارم، اینجا هم یک لگ پرقدرتی دارم. ببین قدرت خودتون در ظاهر ببینید. ببین من اینجا هم تقریبا یک کوچولو اومده بالا، اما دیگه این قدرت نیست، این قدرت نیست، این قدرت نیست تا حدودی. این ببین اینا ما بهش میگیم قدرت. حالا میگیم چرا قدرت. این وقت که شکسته میشه، ببین اینجا اگه استارتی زد اومد اصلاح کرد، اما این لگ نتونست این کف رو ببینه. بارها درباره‌اش صحبت کردم دیگه. این خوش یک ضعفیه. اینم نتونست بره یک سقفی رو ببینه، اینم یک ضعفه. حالا ببینید وقتی که یک لگ پر قدرت داره زده میشه، دو تا اتفاق خیلی قشنگ واسه ما داره در مارکت میفته. این دفعه از این زاویه خیلی ساده، من اینجا میام بالا میاد پایین میره بالا، یعنی دقیقاً خود اینجا این مارکت میاد اینجا میاد پایین میره بالا. ببین من نمیخوام شروع از اینجا داشته باشم، اما به طور کلی دارم میگم. ببین دو تا سقف بالاتر هم تشکیل شد، دو تا کف بالاتر، این کف بالاتر از کف قبلی، این سقف هم بالاتر از سقف قبلی. پس خوش استارت یک لگ سعودیه واسه ما. استارتش ما اینجوری فعلا بهش فکر میکنیم. اما این لگ پرقدرت، حالا بحث من کلا این نیست، چون اینجا الان دیدم که اشاره بهتون داشته باشم. اینجا نگاه کنید، پرقدرت میاد یک سقفی رو واسه من و شما بزرگواران میشکنه. ببینید چقدر سقف مهمی رو من شما میشکنه اینجا. خوب نگاه کنید. ببین این همون نواحی استاتیکی ما هستش، نواحی استاتیکی هستش که خیلی وقتا این نواحی استاتیکی رو ما باید در چارت بلد باشیم انداختنشو، رسم کردنشو. نیاز به تمرین و تسلط داره، نیاز داره در تایم فریم پایین‌تر این کار رو انجام بدیم. ببینید خوش نواحی استاتیکیه، پر قدرت میاد میشکنه چون با بدنه شکسته شده. خیلی هم ساده، پر قدرت میاد میشکنه. این تعداد لگ های سعودی پر قدرت شارپ میاد میزنه، چیکار میکنه؟ اینجا رو میاد میشکنه، پر قدرت میاد میشکنه اینجا. حالا من نمیخواستم اینجا به شما نقطه ورودی چیزی بدم فعلا در حال حاضر، فقط میخوام از یک منظر دیگه ذهن شما رو کلا ببرم سراغ یه چیز دیگه. ببینید
چقدر خوب بعضی وقتا ما صبر کنیم یک لگ شارپ و با یک رزومه این لگ اگر شارپ بزنه اما سقفی رو نشکنه از لازماً هیچ امتیازی نداره. یعنی باید یک خروجی این لگ شارپ من و شما داشته باشه. اینجا لگ شارپ میاد یک سقفی رو میشکنه. حالا شما برید ببینید در هفته در یک تایم فریم مثلا 30 دقیقه 15 دقیقه حالا حتی یک ساعته فرقی نمیکنه 5 دقیقه ببینید که حرفه‌ای‌تر خیلی هم عالی مثلا ببینید چه سقفی رو میشکنه. اینها رو ببینید در چارت واسه خودتون علامت بذارید. فوق العاده جواب میده این نواحی، فوق العاده براتون مهمه. ببینید اینجا میاد پرقدرت میشکنه، یک ناحیه استاتیک اینجا شکسته شد، دوباره تو این ناحیه استاتیکی میاد اینگولف میزنه. من همینجا صادقانه خدمتتون عرض میکنم کندل های اینگولف رو خیلی جدی بگیرید دوستان. اینگولف ها نشونه های بسیار مهمی هستند و از یک ورود پول های درشت، استارت پول های درشت در مارکت هستند. اینگولف فوق العاده مهمه در مارکت برای من و شما، فوق العاده مهمه. حالا از هر منظری که میخواید داشته باشید. بله خیلی ها اشاره کردن که میگن اینگولف ها هر اینگولف میتونه ورود یک بانکی باشه تا حدودی. اینها چیزهایی که به دست آوردن، چون به هر حال ما رانت های بانک ها رو نداریم و سعی میکنیم از یک سری الگوریتم ها، یک سری الگوها، یک سری نشونه ها، یک سری ستاپ های استفاده کنیم که خودمون رو بتونیم در راستای اونها قرار بدیم. این واقعیت ماست. وگرنه بانک ها از هیچ استراتژی برای ورود به معاملاتشون استفاده نمی کنند و بانک ها به هیچ عنوان استاپ لاس نمیذارند در معاملاتی که انجام میدند و داستان تریدشون کاملا با ترانسان ماها با ما ریتیل تریدرها متفاوته و ماها باید دنبال یک سری از الگوهای ناب باشیم، ستاپ های ناب باشیم تا بتونیم خودمون تا حدودی در راستای این بزرگان بازار قرار بدیم. حالا اینجا نگاه کنید، وقتی پرقدرت میاد میشکنه، پرقدرت میاد میشکنه، همین ناحیه واسه من ناحیه بسیار بسیار مهمیه و وقتی روی این ناحیه میام یک اینگولف میبینم، این یک مقداری مهر تایید برای من میزنه که چقدر این ناحیه میتونه مهم باشه برای من. من فعلا نمیخوام بحث تاییدی ورود ندارم، فقط بحث نشونه است، بحث علت رشده. علت ها رو باید در مارکت در آورد. اگه تحلیلگری علت رو نتونه در بیاره فایده ای نداره. جلوتر میرم، یک لگ شارپی دیگه میاد میزنه. این مثلا در روز حالا ارزم دوشنبه میاد میزنه، این در روز سه شنبه میاد میزنه، روز بعدش میزنه. اینجا نگاه کنید دقیقاً چه اتفاق قشنگی میفته، باز باعث شکست یک سقف شد. ببین چقدر قشنگ. بعد در روز چهارشنبه، در روز پنجشنبه، این ناحیه‌ای که هیچ وقت بهش پول بک نکرده حالا میاد واکنش نشون میده. حالا وقتی ما در روز چهارشنبه و پنجشنبه طبق پلن خودمون، طبق ساعت 2:30 بامداد در تایم فریم 5 دقیقه میایم کندل به کندل چارت رو تحلیلش میکنیم، اگر پیای ما دقیقاً مصادف بشه با ناحیه استاتیکی این قسمت، اون پیای ما 2 تا چراغ سبز میگیره. اصل داستان اینه. ببینید ما خودمون میاییم، اینجوری باعث میشه من در هفته تو نواحی پیای های بیام ترید داشته باشم که تو این نواحی مصادف شده با نواحی استاتیکی یک تایم فریم بالاترم. چقدر به من کمک میکنه، چقدر میتونه اون ناحیه پیایی واسه من سودآور باشه و بعد میرم در تایم فریم پایینتر دنبال تاییدیه ورود میگردم برای خودم، مثل اینگولف، شکستن یک سقف و زدن یک واگرایی در تایم فریم پایینتر. حالا نکته جالبش چیه؟ این خلاقیت رو باید من و شما داشته باشیم در مارکت. چطوری؟ اگر همینجا توجه کنید، من آرسای شما عزیزان میارم طبق عذرخواهی میکنم من نتم قطع شد. خب بریم سراغ ادامه ماجرای خودمون. اینجا نگاه کنید دوستان عزیزان، دقیقاً اینجا قیمت وقتی که این سقف با قدرت میشکنه RSIش میره بالای 70. من یک ستاپ واگرایی برای اولین بار در دنیا با این جسارت دارم خدمتتون عرض میکنم، چون پرچم ما ایرانی‌ها همیشه بالاست با کمک شما عزیزان. اینجا نگاه کنید، یک ستاپ ناب
مال شخص خودم هستش. اینجا گذاشتم خدمتتون، در داخل همین کانال برید نگاه کنید. فرموله کردمش. فرموله ما میگیم آقا وقتی میره بالای 70 یعنی یه قدرتی رو در اون لگ داره به من نشون میده. ما بارها خدمتتون عرض کردیم در RSI فرمول حجم به کار رفته شده و فوق العاده این RSI تنها اسیلاتوری است که من باهاش تونستم ارتباط بگیرم. اینجا رفته بالای 70، پس به احتمال زیاد، نمیگم 100%، پس به احتمال زیاد مجدد قیمت میتونه این سقف رو ببینه و ولی باز هم RSIش بالای 70. درسته اینجا میاد واگرایی میزنه ولی باز هم بالای 70، یعنی پس دوباره قیمت میتونه اینجا رو ببینه. آره، به شرط اینکه زمانی که میاد پایین، خوب گوش کنید، دیگه زیر 30 نره، دیگه زیر 30 نباید بره، شرایط داره. حالا من میگم انقدر این مارکت نکته داره، هر کندلشو میشه الان برای شما تفسیر کرد، اما از یک زاویه خیلی ساده میخوام بهش نگاه کنیم. فقط هدف من اینه با توجه به اضطرابی که بازارهای مالی به شما عزیزان به وجود میاره، فقط به خاطر اینکه تعداد پوزیشن های زیادی رو در طول روز شما عزیزان باهاش درگیر هستید، لطفاً خواهشاً تمنا میکنم تعداد پوزیشن های خودتون رو به شدت کاهش بدید. من در هفته 4 تا 5 تا بیشتر نمیگیرم، نه اینکه بلد نباشم، نه، جای ناب میخوام بگیرم. باید یک کندل های ناب، لگ های ناب در مارکت شکل بگیره. مثل همین 2 روز زیاد شکل میگیره. الان از گذشته براتون مثال بزنم. یکی اینجا میاد، خروجیش چیه؟ یک سقفی رو میشکنه. اینجا میاد، خروجیش چیه؟ یک سقفی رو میشکنه. چقدر ساده به مارکت داریم نگاه میکنیم. واقعا همینطوره. اینقدر مارکت پیچیده نیست. درسته خیلی چیزها رو باید بدونیم. درسته من الان دارم خیلی ساده به شما آموزش میدم، اما عقبه بسیار پیچیده‌ای خودم داشتم و گذروندم تا به این مطالب خیلی ایزی و ساده‌ای بخوام برسم خدمتتون. اینجا نگاه کنید، دوباره قیمت دیگه هرچی میاد بالاتر، بالای 70 دیگه نمیاد. این همون ستاب ناب واگرایی که خدمت داخل کانال عرض کردم. اینجا نگاه کنید، اینجا تمام 2 تا خط عمود اینجا میندازیم، 2 تا خط عمود اینجا میندازیم. ابتدای واگرایی، انتهای واگرایی. ببینید دقیقاً اینجا، حالا من 2 تا نقطه ورود میتونم داشته باشم. اینجا من بالای 70 وقتی میاد برای اولین بار به این ناحیه استاتیکی که تا حالا هیچ پولبک قیمتی بهش بعد از شکست صورت نگرفته، اینجا ببینید بلافاصله که شکست صورت میگیره میاد پولبک میکنه. تمام اینا اینساید بارها، ببینید پولبک و بر رشد. ولی اینجا نه، اینجا نه. وقتی میاد میشکنه به رشد خودش چیکار میکنه؟ ادامه میده. مارکت خدای نکته است دوستان. وقتی بلد باشی دیگه به در و دیوار نمیخورید. وقتی بلد باشید با یک اعتماد به نفس پشت سیستم میشینید. سود امروز تو میتونید دوباره فردا تکرار بکنید. اما خیلی‌ها امروز سود میکنن به هر دلیل، میگن نکنه فردا نتونم این سود در مارکت دوباره ببینم و تکرار کنم واسه خودم. اینجا نشون دهنده که اون ستابی که داره قوی نیست، اون دانشی که نسبت به بازار داره تکمیل نیست. اینجا نگاه کنید دوستان عزیزان، به محضی که شکست اصلاح کرد، به محضی که میشکنه اصلاح نمیکنه، میره بالا بعد اصلاح میکنه. اینها از این زوایا، از این دیدگاه ها به مارکت نگاه کردن خودش قوت قلب میده. یعنی ما یه چیزی بلدم، وقتی علت رشد و ریزش رو بلد باشی در مارکت، چرا بخواین اینقدر ضرر بکنین؟ چرا اینقدر بخواین ورودهای خیلی عجولانی در مارکت داشته باشید؟ اینجا نگاه کنید، میاد دقیقاً واگرایی میزنه. حالا اینجا قبل از که من تازه اینجا رشد کنه، من میتونم یک بای اینجا بگیرم. فعلا دنبال نقاط ورود نیستیم، نواحی مهم رو میخوام امروز بهتون آموزش بدم. ببینید یکی از اون نواحی شماست. حالا همین ناحیه ورود شما خیلی جالبه، میتونه یک ناحیه اوردر بلاک، بریک بلاک باشه برای شما عزیزان، بریک بلاک باشه. دقیقاً اینجا رفته بالاتر، مثلا بریک بلاک باشه، پی آی شما باشه. اگه تلفیق بشه با اون نواحی در تایم فریم پایینتر، فوق العاده است. من یک تایم فریم بالا دارم، ناحیه استاتیکی، تایم فریم پایینتر من نواحی پی آی منه. این ناحیه استاتیکی 30 دقیقه من شده پی آی 5 دقیقه من. چقدر پی آی شما اینجا اعتبار پیدا میکنه؟ حالا اینجا نگاه کنید دوستان، دقیقاً چه اتفاقی قشنگی میفته. اینجا دقیقاً RSIش بالای 70، پس ما میگیم احتمال داره دوباره قیمت این سقف رو ببینه، به شرط اینکه وقتی میاد پایین RSIش دیگه زیر 30 نره، مثل این قسمت. ببینید دقیقاً
خیلی شاید نزدیک به 90% این لگی که رفته بالا رو آمده اصلاح کرده، اما RSI زیر 30 نرفته. و از همه مهمتر دیگه این کف رو نباید بشکنه و از همینجا دوباره قیمت خودشو به اینجا میرسونه. حالا پوزیشن بعدی اینجا شد، حالا هم شد نایه استاتیکی و هم شد کمر واگرایی من. مگه واگرایی ما چی بود؟ گفتیم ابتدای واگرایی رو خط عمود میندازیم، انتهای واگرایی رو خط عمود میندازیم. این میشه کمر واگرایی من عزیزان. خیلی قشنگ، این خودش میشه کمر واگرایی. این خودش باز شد کمر واگرایی. ببین یک کمر واگرایی تو یک نایه استاتیکی. این نایه استاتیکی حالا دوبله واسه من اهمیت پیدا کرد. ببینید دوباره اینا 10 تا فریم پایین تر برید تاییدیه خیلی خوبی بهتون میده بهتون و خیلی قشنگ دوباره قیمت خوشو به این سقف دوباره مجدد میرسونه. فوق العاده است. حالا همین نایه استاتیکی ما اگر در آینده که هنوز بازار باز نشده، امروز یک شنبه است 19 اسفند، فردا صبح ساعت‌های 2:30 مارکت باز میشه، اگر این نایه استاتیکی بیاد شکسته بشه به احتمال زیاد دوباره قیمت ریزش خیلی زیادی در خودش ببینه. چرا؟ چون این نایه بسیار بسیار نایه مهمی واسه ما بوده. چندین بار اینجا باهاش درگیر بوده. یک بار اینجا قیمت ریجکشن میشه، یک بار اینجا قیمت برگشت میخوره، یک بار اینجا و اینجا قیمت میاد با اینگلف میشکنه. این اینگلف خدمتتون چندین بار امروز اشاره کردم خدمتتون. یک بار اینگلف یا با اینگلف میشکنه، یا رو با اینگلف رشد میکنه. کندل اینگلف رو خیلی جدی بگیرید در مارکت. فوق العاده این کندل ها مهم هستن برای من و شما. بریم در گذشته کم دیگه اینجا برای خودتون مثال بزنیم. بریم در اینجای مارکت و برای خودمون یک مثالی بزنیم. اینجا نگاه کنید دوستان، باز یک حرکت لگ در همین تایم فریم و اینجا این دفعه دیگه پیای منه. این پیای منه، ببین چقدر قشنگ میاد میشکنه. اینجا دیگه کلا پیای من هستش. حالا وقتی اینجا پر قدرت میشکنه، شروع این لگ با چیه؟ با اینگلف. فوق العاده است اینگلف. حالا این هم اینگلف هم اوتساید باره، باز این داستانش فرق میکنه با اینگلف های معمولی، خیلی فرق میکنه. اینگلف شکست، RSI زیر 30 میاد. خوب نگاه کنید، اینجا دوباره قیمت برمیگرده، باز میره بالا، سریع این نایه رو پسش میگیره، اینگلف میزنه و بعد شروع میکنه به ریزش کردن. ما معتقدیم اگه بره زیر 30 میتونه دوباره اینجا رو ببینه، به شرط اینکه اینجا عرضه و تقاضا، به شرطی که اینجا لگ ها به من بگن که این قراره برگرده. ببینید چقدر زیبا. ببینید اصلا نباید در مارکت عجله کنید شما عزیزان. اینها رو پیدا کنید. این مال در یک هفته 2 بار 3 بار 4 روز داره رخ میده، بعد اهمیت پیدا میکنه مارکت برای شما. این نایه چقدر مگه سخت کشیدنش، از این زاویه نگاه کردن به مارکت چقدر لذت بخشه، چقدر زیباست. تکلیف خودمون در مارکت مشخص میشه و ما در جاهای خوب دنبال نشونه هستیم. حتی همین استراتژی کندل به کندلی که بنده به شما عزیزان تقدیم کردم، همینجا اگه تو این نواحی بیاد تلفیقش کنید فوق‌العاده میشه و جوابهای خیلی عالی شما ازش میگیرید. انشالله که همیشه موفق باشید، پرسود باشید. کامنتاتون خیلی کم شده دوستان، کامنت که کانال انشالله دیده بشه، حمایت بشه. سپاسگزارم، منت به سر بنده میذارید. انشالله همیشه موفق باشید، تنتون سالم باشه. بدرود.